خب به یه قسمت دیگه سیمزلند خوش اومدید. مهمون داریم، چه مهمونی. آقا بیلی آیلیش هم ما به داستان خودمون اضافه کردیم. پس ما علاوه بر رونالدو اینجا اومدیم یه اتاق خیلی کوچیک هم اختصاص دادیم به بیلی آیلیش و همونطور که میبینید اتاق خیلی چیز خاصی نداره فعلا، ولی بعدا قراره چیزای بیشتری ما بهش اضافه کنیم. پس برای مثال اول از همه ما فقط یه تخت ساده رو اینجا داریم، یه کمد لباسی، گیتار و پیانو رو اینجا داریم و خب کاراکتر اصلی خودمونم اینجا داریم که بیلی آیلیشه و یه سری دکورای کوچیک هم اینجا داریم. همینطور که میبینید بچه‌ها، من توی این قسمت یه مقدار تفاوت‌هایی رو حالا داریم اینجا میبینیم، یه سری تغییراتی رو داریم اینجا میبینیم. این میز و اینجا در واقع این چراغ خواب، این میز و این صندلی رو من جابجا کردم به نحوی این که من بتونم اینجا یه فضایی رو باز کنم. این سطل آشغالم فکر کنم نمیدونم اینجاها بود اگه اشتباه نکنم، آوردمش گذاشتمش اینجا که یه خورده ترتمیزتر بشه اون فضایی که داریم، تا ما بتونیم یه اتاق خیلی کوچیک آبی رنگ، سبز رنگ آبی رنگی رو اینجا اضافه کنیم. همونطور که میدونید بیلی آیلیش به رنگ‌های سبز خیلی علاقه داره، به خاطر همین منم سعی کردم که اون اتمسفره رو نگه دارم. خب اگه بخوایم پس بیایم یه مقدار به اون موقعیت یا حالا اون نوتا یا حالا اون اهداف بیلی آیلیش بخوایم نگاه کنیم، یکی میخواد تبدیل بشه به یک استعداد موسیقی دیگه، که خب دقیقا همون چیزی که الان توی دنیای واقعی هم هست. بنابراین ما قراره به این نحو در واقع بیایم اون رو پرکتیس کنه، چیزای مختلفه مثلا مثل گیتار و پیانو و خوانندگی و این چیزا رو تمرین کنه تا در نهایت بتونه به اون هدفی که میخواد برسه. من فکر کنم یه سری چالش‌های عجیب و غریبی ما در ادامه خواهیم داشت، مخصوصا با رونالدو و حالا بیلی آیلیش اینجا سر این فضایی که وجود داره، چون فضای واقعا کمه. من نمیدونم حالا قرار دو نفر چه جوری تو این فضای مثلا وقت بگذرونن، ولی خب فکر کنم چالش جالبی بشه که بتونیم داشته باشیم. پس بیایم کار خودمون رو شروع کنیم. اول از همه خب ما اگر که بخوایم یه نگاهی بندازیم میبینیم که توی قسمت گیتار و پیانو بیلی آیلیش درجه 1 رو داره، یعنی الان عملا هیچه. ما باید شروع کنیم کم کم سعی کنیم این قابلیتاشو افزایش بده. پس بیایم اول از همه یه مقدار پرکتیس کنه، ببینیم اصلا استعداد پیانوش، استعداد گیتارش در چه حده. بریم یه مقدار گوش بدیم. واقعا افتضاحه، واقعا بیلی آیلیش داره افتضاح میزنه. آخه لول 1 گیتار برای همچین موسیقی، همچین استعداد موسیقی واقعا مسخره است. و خب میبینیم که الان اینجا نوشته که خب چون که به نوت و موسیقی علاقه داره، بنابراین یه اینجا یه حالت اموشن یا احساسات شادی رو بهش پلاس 1 به اندازه 1 عدد افزایش میده. و اونورم رونالدو داریم که باید در واقع صدای مسخره نوت‌های بیلی آیلیش رو اینجا تحمل کنه. از این سمت هم بیلی آیلیش باید احتمالاً بوی عرق رونالدو رو موقعی که داره تمرین میکنه رو تحمل کنه، چون سیستم تهویه خوبی فکر نکنم این آپارتمان حالا این واحد مسخره داشته باشه. و خب اتاقی هم که واقعا گیر رونالدو اومده از حق نگذاریم، خیلی بزرگه. یعنی الان من نسبت به بیلی آیلیش که دارم نگاه میکنم میبینم واقعا اجحاف شده در حق بیلی آیلیش با اتاقی که من بهش دادم، ولی خب فضای کافی رو برای اون کارهایی که میخواد انجام بده داره. بنابراین چیکار میخواد انجام بده دیگه؟ میخواد یه پیانوی بزنه و یه گیتار بزنه دیگه اینجا و بخوابه دیگه. اینجا فضا رو داره. از این طرف ما رونالدو رو داریم که خب 2 تا دستگاه ورزشی اینجا داره و خب اون فضای مناسبه رو البته اگه بتونیم یه جور دیگه طراحی کنیم احتمالاً
بشه اون یه فضای بهتر و کوچیک‌تر و جمع و جورتری داشته باشیم. ولی خب فعلا دیگه حالا خوش باشه دیگه با این وضعیتی که داره. بچه‌ها بیلی آیلیش سوپر استار قراره بشه، بنابراین نیاز به کار نداره. یعنی حداقل من فکر میکنم تو این موقعیتش نیاز به جاب نداره. حالا البته فکر کنم موزیسین و مثلا کار موسیقی اینا جاب داشته باشه، ولی من میخوام تبدیلش کنم یه جوری به سوپر استار. بنابراین میخوام شروع کنی کتاب بنویسه، میخوام توی شبکه‌های اجتماعی فعالیت داشته باشه و همینطور اون درجه موسیقی و پیانوشو بالاتر ببره با گیتارش که بتونه تبدیل بشه به یه سوپر استار. و به خاطر همین من فعلا تصمیم میگیرم برای بیلی آیلیش کار جور نکنم، فعلا تو همین خونه با گیتارش بازی کنه تا ببینیم چی میشه. از اون طرف رونالدو رو داریم میبینیم که بله مجیشینه، یعنی در واقع حالت جادوگری داره. نمیدونم بیلی آیلیش از این موضوع فعلا خبر داره یا نه. همونطور که میبینیم رابطه مثلا ریلیشنشیپشون رو که الان اینجا نگاه کنیم ببینیم که فقط رونالدو یه سری از خصوصیتاشو میدونه. یک مثلا میدونه که عاشق موسیقی کریتیو خلاقه و اهل مثلا بگو بخنده، میدونه که کار نداره. واو، حالا این چه موضوعی آخه مهمی نیست واقعا، نمیدونم چرا. خب بذار ببینیم بیلی آیلیش چقدر آشناه. بله میشه گفت که تمام خصوصیات رونالدو رو اینجا میدونه. میدونه که اینجا این قسمت آکولایت اگر که اشتباه نخونم داره میگه که پس میدونه که جادوگره و همچنین میدونه که یه ورزشکار حرفه‌ای و ساعت کارش هم میدونه که خیلی عجیبه. البته برای یه همخونه فکر نکنم عجیب باشه، ولی خب به هر حال دو تا سبک متفاوت زندگی رو ما داریم جلو میبریم. خیلی مسخره است ولی خب جواب میگیره. خب فعلا که رونالدو بو گرفته باید بره یه دوشی بگیر و ما بیلی آیلیش داریم همچنان که لول 2 گیتاره. فکر کنم الان یکی دو تا نوت بتونه بهتر بزنه، اینقدری که گوشم سوراخ نشه و این دمای مسخره رو ما از رونالدو داریم میبینیم. هرچی میره جلوتر داره خنده‌دارتر میشه اوضاع. بعدم نمیاد هر از گاهی مثلا یکی از همسایه‌هام دعوت کنیم، اگر که این همسایه عجیب غریب ما یه خورده از این حالت عجیب و غریبشون دست بردارم بدم نمیاد. ولی فکر کنم ترکیب جالبی باشه که ما بیلی آیلیش رو و رونالدو رو توی همچین شهر عجیب و غریبی داریم. بچه ها محلمون یه سری چیزای عجیب غریب داره، مثل گیت ورودی این اگر اشتباه نکنم، شبیه خونه نیست، شبیه گیت ورودیه. یه خونه این سمت داریم که یه استخر فوق‌العاده داره، 2 طبقه است، باید یه روز بریم ببینیمش. اینجا چی داریم؟ اینجا ما یه قصر داریم، عملا قصره با یه استخر که چه از شود نمای آب بیشتر تا استخر. اینجا چی داریم؟ اینجا یه خونه کوچکتر داریم شبیه خونه هری پاتره، واقعا جالبه، نمای جالبی داره. این سمت ما یه لیک یا یه حالا دریاچه کوچیکی داریم، صدای عقاب و طبیعت رو میتونیم بشنویم که میتونید اینجا بیاین ماهیگیری کنید. و اینجا یه زمین خالی داریم که میتونید استفاده کنید و پدستریان ها رو داریم میبینید. اون در واقع میشه گفت آبرای پیاده رو داریم میبینیم. این کاراکتر کیه؟ آلیو تینکر. شاید باید بد نیست باش مثلا بیلی آیلیش آشنا بشه. البته فکر کنم داره الان گیتار میزنه، ولی خب به نظرم وقتشه که این گیتار مسخره رو بذاره کنار با اون صدای زجرآورش و بریم یه نگاهی بندازیم. فعلا ما تمرکز خودمون رو میذاریم یه مقدار رو بیلی آیلیش تا اوضاع یه خورده رو روال بیفته بهش، به این کاراکتر بیشتر عادت کنیم، بعد دوباره برمیگردیم به رونالدو. و خب بالاخره هر دو رو ما توی این
خونه داریم دیگه. به هر حال هر دو کاراکتر ما اینجا داریم و قرار ادامه بدیم. هنوز نرسیدی به این کاراکتره؟ کجاست؟ اوه سوسو سلام. سوسو به این داری چی کار میکنه؟ من واقعا نمیدونم داری چی کار میکنه. ما اینجا بیلیالیش بله تا گفت سلام طرف خدافزی کرد و رفت یا نرفت؟ گفت باید برم دیگه. خب چه وضعشه؟ چه وضع روابط اجتماعی واقعا؟ خب وقتی یه نفر داره بهت سلام میکنه تو هم با جواب بدی. آخه چه وضعشه؟ تو داری با بیلی آیلیش صحبت میکنی، داری با سوپر استار صحبت میکنی، قرار ما تبدیلش کنیم به سوپر. بله محل سگش هم نذاش. برگرد خونه. فعلا برگردیم خونه. چقدر جالب. ببینید دقیقا جالب بود سرعت بیلی آیلیش سریعتر بود تا سرعت این طرف که نمیدونم اسمش چی بود یادم رفت. اگه یادتون میاد تو قسمت کامنت ها بهم بگید. آلیو. خب ما اینجا چیکار میکنی؟ رونالدو رفته یه نگاهی میندازه به اتاق بیلی آیلیش. به نظر میاد از پیانو بعدش نیومده. نظر راجع به این گیتار چیه؟ میتونه بذاره تو اینونتوریش که خب کار قشنگی نیست واقعا چون بیلی آیلیش بهش نیاز داره. ولی خب به هر حال یه نگاهی بندازیم ببینیم اوضاع از چه قراره. خب ما داشتیم تبدیل میکردیم رونالدو رو به یه گیمر. ببینیم سو خب فکر کنم اولین مکالمه بین رونالدو و بیلی آیلیش رو در دنیای واقعی غیر واقعی داریم میبینیم. ولی راجع به چی صحبت میکنه؟ زشته، واقعا زشته موقعی که داره صحبت میکنه با تلفن همراه کار میکنه داره راجع به موسیقی صحبت میکنه. شاید میگه اولین آلبوم تو اگر که داده بهتر تبدیلش کنی به سی دی دیویدی یا یه همچین چیزی. نمیدونم. ولی خب قطعا وجود این دوتا کاراکتر برای وضعیت سوشال هر دوشون خیلی خوبه چون واقعا رونالدو کف کرده بود اولا توی این خراب شده. ولی آره بد نیست. چقدر جالب داره همزمان تیکن بازی میکنه و صحبت میکنه راجع به مجسمه و برنامه نویسی. چه تفاوت‌های جالبی. خب بذار بیخیال شیم با این موضوع فعلا خداحافظی کنیم. ما باید از الان شروع کنیم توی شبکه اجتماعی بیلی آیلیش رو فعالتر کنیم که یه مقدار فالوور جمع کنه. بنابراین به خاطر ما میریم توی سوشال بانی و دیاکتیو سوشال بانی ترن آف نوتیفیکیشن اوپن. خب یه پست جدید اینجا میذاریم مثلا راجع به لباس جدیدش و بگیم که مثلا این ایونت خیلی خوب بوده، حس خوبی بهم داشته و مثلا لذت بخش بوده. پس شروع میکنیم. اولین پست خودمون رو میذاریم توی قسمت مسیجا فعلا کاری نداریم. توی قسمت فرندز هیچ وقت روی این اد کانتکت لیست کلیک نمیکنیم چون بدبخت میشیم چون در واقع به اینترنت میخواد وصل بشه و این بازی هم نسخه رسمی نیست مشکل ساز میشه. خب بیایم یه وعده غذایی درست کنیم و ببینیم اصلا چی داره. نمیدونم چی داشت درست میکرد. گریل چیز در واقع پنیر گریل شده رو الان داره درست میکنه. نمیدونم کجاش نون داره توی این اسم ولی ظاهرا نون باید داشته باشه. شبیه نون پنیر خودمونه. خب ببینیم اصلا کلن تمایل داره بیاد توی اتاق رونالدو بشینه حرف بزنه. نمیدونم چرا ولی خب ما مثلا اینجا یه صندلی و میز خیلی خوبی رو داشتیم که نمیدونم کلا ازش استفاده نمیکنه. اصلا میشه از این استفاده کرد؟ نمیدونم شاید چون نزدیک دره نمیشه ازش استفاده کرد ولی خیلی مسخره است. یعنی داره با قیافه مسخرهش کاملا نگاه میکنه که رونالدو توی چالشه با خودش و شروع میکنه دوباره حرف زدن. چه خبر آخر
همینجور صحبت میکنه. آها داره از اسکیل کاریزمای خودش استفاده میکنه. خب همینطور که داریم هر دو کاراکتر، هم رونالدو هم بیلی آیلیش، هر دو شخصیت های کاریزماتیکی هستن. پس جای عجیب غریبی نیست، فکر عجیب غریبی نیست که هر دو این موضوع رو داشته باشن و این مهارت داشته باشن. خب ویدیو ما همینجا به اتمام میرسه. اگه دنبال این هستید که این داستان رو دنبال کنید، حتما ویدیو ما رو لایک کنید، سابسکرایب کنید. اگه از آپارات ما رو میبینید بیاین توی چنل یوتیوبمون، آدرسش توی درباره کانال من هست. و اگر که از اینستاگرام میایید بهتون خوش آمدگویی میگم، حتما چنل یوتیوب منو سابسکرایب کنید تا این داستان جالب رو دنبال کنید. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید و خداحافظ.